اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. بزرگترین میراثی که پدر و مادر به فرزندان خود میگذارند این ایمان و اسلام است. وقتی که ما به حیات پیامبر صلی الله علیه و سلم، خصوصا حیاتی که پیش از مرگ بود، نگاه میکنیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم که سرور عالم است، معلم بشریت است، شفیع مذنبین است، این ذات بزرگی که دوست الله که امت را از خود هم زیادتر دوست می داشتند، نصیحت و وصیت این بزرگوار به امت و اصحاب خود این بود: الصلاة، نماز را ترک نکنید، نماز را ترک نکنید. و ما ملکت ایمانکم، و حق آن کسانی که در زیر دست شما کار میکنند رعایت کنید. این چقدر چیز مهمی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم تکرار و تکرار به امت و اصحاب خود بیان میکردند، خاطر رسانی میکردند. وظیفه پیامبر صلی الله علیه و سلم انسانها را از ضلالت، از گمراهی به راه حق هدایت کردن، راهنمایی کردن است، خاطر رسانی کردن است. و ما علیک الا البلاغ، وظیفه تو رسانیدن است، وظیفه تو برای انسانها خاطر رسانی کردن است. سازنده هدایت الله است. در قرآن کریم الله متعال میفرماید که و وصى بها ابراهیم بنیه و یعقوب یا بنی. ابراهیم علیه السلام همچنون یعقوب علیه السلام به فرزندان خود پیش از مرگ وصیت نصیحت کردند و گفتند که ان الله، البته حتما الله، اصطفى، انتخاب کرد از بین تمام مخلوقات، از بین تمام چیزهایی که ما خوب میدانیم، خداوند برای اشرف مخلوقات که انسان هست، برای آنها یک چیز را انتخاب کرد که این چیز چی است؟ ان الله اصطفى لكم الدین، الله برای شما دین را انتخاب کرد و شما هم دین را انتخاب کنید. بنده ای که به قدر و اراده الله راضی می شود، بنده معتبر است در نزد الله. بنده ای که به مرضی مراد الله چنگ میزند، جنت را به دست می آورد. بنده ای که از مرادی، از مرضی الله دوری می جوید، خودش را به زوری به جهنم می اندازد. و وصى بها ابراهیم بنیه و یعقوب یا بنی ان الله اصطفى لكم الدین فلا تموتن، نمیرید الا و انتم مسلمون، وقتی که میمیرید مسلمان باشید، در حال مسلمانی وفات کنید. نصیحت ها و وصیت های پیامبران به فرزندهای خود این بود. آیا ما و شما وصیت و نصیحت های خود را به فرزندان خود تیار کردیم؟ در نزد الله سیم و زر و دنیا یگان قیمتی ندارد. در نزد الله چیزهایی که قیمت بها است این ایمان و اسلام است. یکی از استادان بزرگ ما نصیحت میکردند و میگفتند که با تمام حالتهایت و با تمام حیاتت از دین کنده نشو. پس ما چگونه وصیت و نصیحت ها به فرزندان خود کرده میتوانیم؟ از نماز و از دین، از اسلام دور نباش. رزقت را از حلال به دست بیار. در حالت نعمت از شکر دور نباش. در حالت مصیبت از صبر دور نباش. با عقیده اهل سنت و جماعت زندگانی کن. به قرآن و سنت چنگ بزن، زیرا بزرگترین میراثی که بعد از انسان میماند مال و ثروت نیست، بلکه فرزندی که صاحب ایمان است، صاحب دین است، صاحب خیرات است، صاحب نماز است.